سلام رفقا، مستر سیگنال هستم. به کانال یوتیوب من و دوره EST خیلی خوش اومدید. این ویدیو و این جلسه میخوام راجع به یکی دیگه از تکنیک های تارگت گذاری، نقطه خروج، جایی که ما دیگه معاملمون رو باید ببندیم، راجع به این مسئله صحبت کنم و بهتون آموزش بدم. اگر که قسمت های قبلی رو ندیدید حتما ببینید، چون من هم راجع به نقطه ورود صحبت کردم، هم راجع به استاپ گذاری صحبت کردم. در رابطه با نقطه خروج، تارگت گذاری هم تو قسمت های قبلی صحبت کردم و این جلسه یک تکنیک جدیده، یک ترفند جدیده. ما برای تارگت گذاری ازش استفاده میکنیم و اینجا جایی که ما بیشترین مقدار سود رو سعی میکنیم بگیریم. یعنی این تکنیک به ما کمک میکنه که از معاملمون نهایت استفاده رو ببریم و تا اونجایی که میشه از معاملمون سود بگیریم. دوستانی که در جریان دوره ESC نیستن لطفاً بیایید داخل چنل و از قسمت اول که مقدمه هست این دوره رو ببینید، چون توضیحات کامل دادم که قراره داخل این دوره چه چیزایی یاد بگیرید و چطوری به شما کمک میکنه. داخل دوره ESC من 16 تا تکنیک به شما آموزش میدم و این 16 تا تکنیک برای نقطه ورود، استاپ گذاری و تارگت گذاری شما طراحی شده و چیزایی که خودم استفاده میکنم. داخل استراتژیام هست یا چیزایی که بالاخره یه جایی دارم ازشون استفاده میکنم و جواب گرفتم، بهم کمک کرده. دوره تا جایی که تونستم سعی کردم خلاصه بشه، کاربردی باشه، وقتمون رو تلف نکنیم و سریعا بریم سر اصل مطلب. چون معمولا دورا خیلی توضیحات دارن، من اومدم توضیحات اضافی رو حذف کردم و سریعا رفتم سر نکته اصلی که ما این فرمول رو بگیریم و بریم اجرا کنیم. یعنی شما بعد از دیدن هر ویدیو یک فرمول دستتونه، یک تکنیک دستتونه که سریعا میتونید برید اجراش کنید. میرید تمرین میکنیم و با تمرینات زیاد روش مسلط میشی و داخل لایو بازار، داخل معاملاتتون ازش استفاده میکنی. برای تکنیک این جلسه ما از فیبوناچی استفاده میکنیم و دوستانی که از فیبو بلد نیستن استفاده کنن لطفاً دوره مقدماتی که داخل چنل براتون آپلود شده رو ببینید. آموزش فیبو رو من براتون گذاشتم کامل و تنظیماتش رو که چجوری باید استفاده کنیم. اون آموزش رو ببینید و بعد بیاید سراغ این جلسه، چون فیبو رو ما نیاز داریم و پیش نیاز این جلسه آموزش فیبوناچی که براتون گذاشتم. قبل از اینکه بریم روی چارت و توضیحات کامل رو به شما بدم راجع به این جلسه و بهتون بگم باید چی کار کنیم، ازتون ممنونم که تا اینجا راه همراه من بودید. دیگه اواخر دور است و جلسات آخر هستیم. امیدوارم نهایت استفاده رو برده باشید و تونسته باشم بهتون کمک کنم. حالا با همدیگه خیلی کار داریم، چون بعد از این دوره قرار یه سری تمرینات، یه سری معاملات خودم براتون بذارم. توضیحات کامل توی ویدیو اختصاصی بهتون میدم، ولی خواستم ازتون تشکر کنم که تا همینجا همراه من بودید، وقت گذاشتید و حمایت کردید. قبل از اینکه بریم روی چارت و روی چارت بهتون نشون بدم باید چی کار کنیم، میخوام تئوریش رو بهتون بگم. اگر یادتون باشه توی یکی از جلسات که مربوط به تارگت گذاری بود بهتون گفتم اگر خواستید مطمئن از معامله خارج بشید، روی 0.5 نیم فیبو یا 618 ما میایم از معامله‌مون خارج میشیم. 618 منظورم 0.618، حالا خلاصش کردم چون نزدیک نیمم هست و این دوتا عدد برامون مهم بودن. اگر اون جلسه رو ندیدید لطفاً ببینید بعد بیاید سراغ این جلسه، چون بهتر متوجه این جلسه میشید و بهتر میتونید از این تکنیک استفاده کنید. حالا ما این نقطه 0.5 یا 0.618 رو داریم، میدونیم کجاست و تکنیک خروج از معامله رو میدونیم. میخوایم سود بیشتر بگیریم. از کجا معلوم این معامله بیشتر به ما سود نده؟ ما دنبال این هستیم که بتونیم تارگت بیشتری بگیریم، ریوارد بیشتری بگیریم روی معاملمون. کاری که باید بکنیم اینه، دقیقاً ترسیماتمون، نحوه ترسیم فیبومون مثل جلسات قبلی که بهتون آموزش دادم، مثل همون هیچ فرقی نداره. نکته کار اینجاست، اگر خط نیم، نقطه نیم شکسته بشه، قیمت از اون محدوده عبور کنه، میتونه تا عدد 0 حرکت داشته باشه. دو تا عدد مهم داریم، 1 و 0. اگر از نیم حرکت کنه میتونه تا این اعداد
حرکت داشته باشن. البته عدد 0 و 1 میشه اون تارگتی که هم جهت اون روندی که ما داشتیم مثلا ترید میکردیم همونه. 0 ما زمانیه که قیمت میاد به نیم یا 618 میرسه و ریجکت میشه و ما داریم این ریجکت رو ترید میکنیم. این نکته رو حواستون باشه بنویسید. 0 زمانی که میاد به نیم یا 618 میرسه نمیتونه رد شه و ریجکت میشه و اون حرکت ریجکت برگشتی رو ما میخوایم ترید داشته باشیم. عدد 1 زمانی که نیم شکسته میشه، یعنی همون روند مثلا میگم معامله لانگی که داشتیم رسیده به خط نیم ما، نیمو شکسته و میخواد بره به سمت بالا. اینجا ما تا خط 1 عدد 1 فیبو میتونیم تارگت بذاریم. اما این که بگیم خط نیم فیبو شکسته شد، 618 شکسته شد، رفتیم برای 1 کافی نیست. یه نکته وجود داره. فاصله بین نیم تا 618 یک محدوده مهم حساب میشه. خود 618 هم که بهتون گفتم چقدر قدرتش زیاده. ممکنه نیم رو رد کنه ولی 618 رو رد نکنه. ممکنه 618 رو رد کنه ولی سریعا برگرده. یه نکته وجود داره. اگر زیر 618 618 قیمت ما ایستاد، شروع کرد به یک بیس تشکیل دادن، باکس تشکیل دادن، به احتمال زیاد اون 618 و نیم کار حمایتی مقاومتیشون رو انجام دادن و نمیتونه از 618 و نیم رد بشه و برمیگرده. این نکته خیلی مهمیه. حتی موردهای زیادی رو من دیدم که با کندل های خیلی قوی به سمت 618 و نیم حرکت داشته ولی اون قسمتی که باید رد می شده از 618 اومده و یک بیسی رو تشکیل داده هر چقدر کوچیک و از همونجا برگشته. این خیلی نکته مهمی، حواستون باشه. من عذرخواهی میکنم داخل ویدیو مرتب دارم میگم 618 چون عادت کردم ولی اشتباهه. 0618 0.618 اینو دیگه حواستون باشه. من هر جایی گفتم خودتون در جریان باشین منظورم 0618. اما اگر این اتفاق نیفتاد، یعنی اون بیسه شکل نگرفت زیر 0618 یا نیم، چه اتفاقی میفته؟ به احتمال 90% به بالا تا خط 1 رو عدد 1 فیبو رو قیمت حرکت میکنه. اما خط 1 فیبو تارگت نهایی من نیست، اما جاییه که من تصمیم میگیرم از معاملم خارج بشم یا سیو سود بزنم. یعنی زمانی که به خط 1 فیبو میرسه من یا 80% معاملم رو سیو میکنم یا از معاملم کاملا خارج میشم. چرا؟ چون جاییه که میتونه کاملا از همونجا برگرده، مخصوصا اگر ساختار رنج داشته باشیم، تریدینگ رنج داشته باشیم، اونجا جاییه که برمیگرده. حتی ممکنه زیر خط 1 رو با شادو هانت کنه و بعد برگرده بالا. یعنی حواستون باشه اون باکسی که گفتم ممکنه زیر 618 اتفاق بیفته، ممکنه زیر 1 هم اتفاق بیفته و اگر اینو دیدیم و معاملمون رو نبسته بودیم میبندیم یا در بدترین حالت ممکن 80% معامله رو سیو سود میکنیم. این که چه ریواردی رو ما از این تکنیک بگیریم بستگی به نقطه ورود و استاپ ما داره. اما اینو میدونیم که اگر این اتفاق افتاد 618 و نیم شکسته شد، تا 1 رو میتونیم روش حساب کنیم، اجازه بدیم بازار کار خودش انجام بده، چون 90% به بالا این اتفاق میفته و اون عدد 1 تاچ میشه. آیا میتونیم از 1 بیشتر هم بگیریم؟ بله. اگر اون اتفاقی که بهتون گفتم نیفتاد، یعنی روی خط 1 بیسی شکل نگرفت، باکسی نداشتیم، گیر نکرد، تا 1.618 بازار میتونه بره. این دیگه ته تهشه و اگر 1.618 رو دید تا اونجا معاملتون باز بود، شما باید ببندید، چون اونجا یا اصلاح میده یا روند تغییر میکنه. دیگه این تهشه. این تهش که بهتون میگم یعنی واقعا تهشه، یعنی واقعا ارزش نداره شما سودتون از دست بدین و بگید بذارم باز بمونه. طبیعتا استثناهایی داریم که ممکنه حتی بیشتر از این هم حرکت کنه، ولی ما باید ببینیم چند بار
این استثناء برای ما اتفاق میفته. برای اینکه معامله با کیفیتی داشته باشیم باید نقطه خروج خیلی خوبی داشته باشیم دیگه، تارگت خیلی خوبی داشته باشیم. به خاطر همین 1/618 دیگه آخرین تارگتیه که من انتظار دارم و هر ریواردی که باشه اگر معامله باز باشه نبسته باشم روی 1/618 دیگه کاملا خارج میشم. اما یه نقطه هست که قبل از 1/618 عدد جذابیه، مطمئن‌تر از 1/618. بعضی موقع 1/618 خیلی وقتا بعضی وقتا نه خیلی وقتا شادو میشه، اصلا بهش هم نمیرسه. 1/414 1/414 این عدد خیلی مهمه، میتونه تارگت خروج نهایی شما باشه. یعنی آخرین عدد رو اینجا بذارید، اینجا دیگه 100% خارج بشید، شک نکنید. اینکه شک نکنید موقع خروج خیلی مهمه، یعنی یک ریوارد مناسب و اصولی. حالا ممکنه ریواردتون هم خوب نباشه ولی خروجتون اصولیه، نباید حسرت بخورید. قسمت تئوری این تکنیک رو بهتون گفتم، توضیح دادم، اعداد رو بهتون دادم، هشدارها رو بهتون دادم. اینا رو باید بنویسید، نوت برداری کنید داخل دفترتون که بعد بتونید اجرا کنید. اما بریم روی چارت و بهتون نشون بدم، روی چارت بهتون نشون بدم، یعنی یه پوزیشن رو بهتون نشون بدم، بگم اینجا مثلا نقطه وروده، اینجا استاپ، حالا نقطه خروجمون رو میخوایم مشخص کنیم چون این جلسه راجع به نقطه خروجه. در مورد استاپ و نقطه ورود تو جلسات قبلی صحبت کردیم. اینجا نقطه ورود و استاپمون رو همینجوری چشمی و تمرینی تستی میذاریم، ولی نقطه خروجمون رو دقیقاً چیزی که داخل این دوره و این جلسه بهتون آموزش دادم و ست میکنیم. قبل از اینکه بریم روی چارت و بهتون نشون بدم باید چی کار کنیم و روی چارت عملی ببینیم این تکنیکو، باید بهتون بگم که یک جلسه دیگه از دوره EST مونده که راجب تارگت گذاریه، یه تکنیک فوق العاده است، خودم خیلی ازش استفاده میکنم، خیلی هم ساده است و بدون هیچ ابزاری، خیلی جالبه، اصلا خودتون لذت میبرید این تکنیکو بدونی چجوری کار میکنه، خیلی حرکت خفنیه. و بعد از اون یک جلسه جمع‌بندی براتون میذارم، یه سری توضیحات نهایی رو بهتون میدم و دیگه آخر دوره EST رسیدیم و چیزایی که باید بهتون انتقال میدادم و انتقال دادم. خب بریم روی چارت براتون مثال بزنم تا تکنیک امروز رو به خوبی یاد بگیرید و بدونید باید چی کار کنید. اینجا من یک معامله ای رو ست میکنم. حالا مثلا این حرکت آخری که اینجا داشتیم و فکر کنید ما یک معامله شورت از اینجا داشتیم، استاپش هم این بالا بوده. تارگت این معامله رو من میخوام ست کنم کجا باشه. حرکت آخری که داشتیم رو فیبوشو میکشم، خط نیم رو میبینید که با رنگ قرمز براتون علامت زدم، خط نیم و 618. این خط زرد خط یک ماست و این میشه تارگتی که بهتون گفتم، یعنی نیم رو رد کنه اینجا رو میبینه. ما چجوری تارگت رو ست میکنیم؟ دو تا راه داریم. یک، تارگتمون رو همین خط یک یعنی همینجا ست کنیم، بعد ببینیم واکنش نسبت به خط نیم و 618 چیه. مثلا این زیر اینجا ممکنه، الان براتون ترسیم کنم بهتر ببینید، ممکنه اینجا یه باکس تشکیل بشه و از همینجا قیمت به سمت استاپ ما به سمت بالا حرکت کنه. اون نکته‌ای که بهتون گفتم همچین داستانی. ما میتونیم تارگت رو روی یک ست کنیم و بعد ببینیم واکنش اینجا چیه، آیا همچین اتفاقی میفته یا نه. اگر اتفاق افتاد خب اینجا از معامله‌مون خارج میشیم، یا در بدترین حالت ریسک فری میکنیم یا سیو سود میکنیم. اما اگر این اتفاق نیفتاد، این باکس شکل نگرفت و بر نگشت، معامله‌مون اجازه میدیم تا اینجا بیاد و اینجا از معامله خارج میشیم. پس این شد نقطه خروجی که گفتم 90%، یعنی نیمو رد کنه و 618 90% به این نقطه میرسه، این تارگتمونه. اما گفتیم نهایت سودو خواستیم بگیریم 1/618 اینجا، این خط سبزی که پایین گذاشتم، این میشه اون تارگت ما. الان تو لایو بازار ببین روی
خط یک ما اومده پایینش رو هانت کرده برگشته بالا. اینجا من در بدترین حالت ممکن سیو سودم رو میزنم، 80% معاملم رو سیو میکنم. ریسک فریمو کردم، 80% هم سیو میکنم. اگر نخوام معامله رو ببندم میذارم معامله باز باشه تا این 1618 رو ببینم. یعنی اینجا دیگه تارگت آخره، ست کردم تمام. ممکنه به اینجا نرسه. کجا خارج میشم؟ روی یکی از این دوتا خط، 1414 که بهتون گفتم. روی 1414 که بهتون گفتم خارج میشم با خیال راحت، یعنی 1618 رو بی خیال میشم. ممکنم هست سیو سودم رو زده باشم، وضعیت بالانس حسابم اوکی باشه، خوب کار کرده باشم، بگم این یه تیکه رو میخوام روش ریسک کنم، یا نه کندلی ببینم، شرایط تو بازار ببینم که بگم آقا این 1618 هم میبینه، اجازه بدم تا 1618 حرکت کنه. الان خیلی جالبه چارتی که براتون آوردم، همون حرکتی که گفتم ممکنه زیر یک اتفاق بیفته، اینجا اتفاق افتاده. من باکسش رو بکشم ببینید، این باکسشه و از اینجا برگشته به سمت بالا. اینجا خیلی احتمال زیاد از همینجا لانگ بشه بره بالا و حالا با استراتژی‌های مختلف و داستان‌های مختلف میشه بررسیش کرد. ولی نکته‌ای که بهتون گفتم داخل این مثال هست. یعنی اینجا ما هم شکسته شدن نیم و 618 رو دیدیم که تا یکمون به راحتی اومده تارگت رو داده، هم هانت شدن یک رو دیدیم که یه باکسی ایجاد کرده برگشته به سمت بالا که اینجا ما یا کامل خارج میشیم یا در بدترین حالت ممکن 80% معامله رو سیو میکنیم. ارزش نداره بخوایم بدون هیچ سیو سودی باز نگه داریم یا ریسک فری نکنیم، چون اینجا میدونیم نقطه خطره، جایی که هشدار به ما داده. اما اگر این اتفاق نمی افتاد و این پایین به این صورت حرکت نمی کرد، ممکن بود که من معاملمو شاید سیو سود نمی زدم، شاید ریسک فریمو مثلا میذاشتم روی خط 618. این هم یه تکنیک دیگه است که حالا برای این موقعیت میشه انجام داد. اگر سیو سود نزدم، حداقل ریسک فریمو عددشو بذارم روی 618 خودم، 0618 یا نیم خودم. اینم بازی حرکتیه که اون سوده رو از دست ندیم. این سود رو از دست ندی خیلی مهمه ها و منطقی ترید کنیم و اینجوری ما میتونیم ریوارد بیشتری بگیریم اگر که سیو سود نزنیم و ریسک فری رو عددش رو تغییر بدیم. یعنی رو نقطه ورود نباشه که سر به سر باشیم، بیاریم جایی که عدد نیممون هست با سود حالا اندک بسته بشه، به جاش از این ور اگر یکو بخواد رد کنه سود خیلی بهتر و ریوارد بیشتر میگیم. این نیاز به تمرین داره، این نیاز به تجربه داره و اینکه این تکنیک رو چجوری تو استراتژیتون جا میدید، دارید با چه چیزی ترکیبش میکنید، کجای کار دارید ازش استفاده میکنید. این خیلی مهمه و میتونه عملکردتون خیلی بهتر کنه. من موقعیتی که داشتیم مثال میزدیم و حالا برعکسش رو میخوام بگیرم. مثلا فکر کنیم میخوام وارد معامله لانگ بشم، اینجا یه معامله لانگ ست میکنم که مثلا نقطه ورودش اینجاست، استاپش هم زیر این باکسه. این معامله قبلی رو من پاک کنم که یکم خلوت‌تر بشه، بهتر ببینید. حالا میخوام بگم این تارگت خروجش کجا باشه. میام چی کار میکنم؟ حرکت آخری که دارم این بالا رو میبینید، از اینجا به نقطه ورودم ترسیم میکنم. این حرکت میتونه به این شکل هم باشه، از این بالا به استاپم. این دو حالت رو میتونیم انجام بدیم، ولی من بیشتر مواقع 90% مواقع میزنم به نقطه ورودم و چی کار میکنم؟ تارگتم رو ست میکنم. الان چیزی که برای من مشخصه تارگت خروج اون یک عدد یک اینجاست و ریسک به ریوارد خوبی نداره. این یکم نمیده، ریسک به ریوارد 0.64 نمیشه، یکم به من نمیده. اینجا مشکل از تارگت نیست، مشکل از نقطه وروده، مشکل از استاپه. مثلا اگر استاپ این معامله اینجا بود ریوارد بهتری به من میداد، یا مثلا نقطه ورودش پایین تر بود ریوارد بهتری میداد.
داستان اینه که ما نقطه خروج رو داریم کار میکنیم و نقطه خروجش اینجاست. حالا این 618 و نیمو اینجا داریم. اگر اینجا اتفاقی نیفتاد اجازه میدیم راحت تا این بالا رو بره و اگر دیدیم اینجا حرکت خوب بود اجازه میدیم تا 618 هم بالا بره و این میشه تارگت گذاری. الان ما این معامله رو اگر بگیریم لایو بازار نمیدونیم چه اتفاقی میفته دیگه، آینده رو خبر نداریم و بخوایم همین الان این معامله رو داشته باشیم تارگتش اینجاست، نهایت تارگتش این بالاست و اینجا جایی که تصمیم گیری میکنیم که با چه اتفاقی بیفته. اگر روند رو درست تشخیص داده باشیم، خلاف روند نزده باشیم، باید این نیم و 618 رو بشکنه. اینم یه نکته دیگه بهتون بگم شد، اینو یادم افتاد بهتون بگم. اگر روند رو درست تشخیص داده باشیم احتمال شکسته شدن نیم و 618 خیلی بالاست، 70-80%، یعنی میشکنه 0.5 و 618 رو و این یه نشونه میتونه باشه براتون که روند رو درست تشخیص دادید. اگر این اتفاق نیفتاد، اون باکس اتفاق افتاد، یعنی روندتون هم احتمال زیاد درست تشخیص ندادید. مثال روی چارت رو هم با هم دیگه دیدیم و بهتون توضیح دادم چیزایی که نیاز بود و مهمترین داستان اول اون ترسیم فیبو، بعدش اعدادی که بهتون دادم و بعد اون نکاتی که بهتون گفتم، حرکت های فیک باکسی که اتفاق میفته بعد از نیم و 618 و بعد از عدد 1 یا عدد 0 و گفتم دیگه ته تارگتمون 618 و قبل از اون 414 میتونه خروج مطمئن‌تری به ما بده. جایی که سیو سود میکنیم روی 0 و 1 بود، یه حالت داشتیم سیو سود نمی کردیم، اونجا که رسید و میایم ریسک فریمون رو عددش رو میندازیم روی نیم و 618 و اینا همش تکنیکه، میتونیم ازش استفاده کنیم و اینکه کدوم یکی رو شما بتونید استفاده کنید بستگی به خودتون و استراتژیتون داره. ممکنه بگید اون حرکت با ریسک فری برای من منطقی تره، ممکنه بگید اون حرکتی که 80% سیو سود میزنید برای شما منطقی تره. شرایط متفاوته، هم شرایط بازار متفاوته، یه وقتایی منطقی تر اون 80% سیو رو بزنیم، هم شرایط خودمون و استراتژی که داریم متفاوته که چه تصمیم بگیریم. ممنونم که تا اینجای کار همراه من بودید. امیدوارم این تکنیک رو دوست داشته باشید و خوب متوجه شده باشید. میدونم که این یکی از اون تکنیکایی میشه که خیلی پرطرفداره، درصد زیادی از بچه‌ها از این تکنیک استقبال میکنن چون خیلی ساده است و خیلی دقیقه و خیلی بهتون کمک میکنه. حالا من خیلی از اینا رو چشمی دیگه میبینم، اینقدر استفاده کردم مثلا یه سری نقاط رو چشمی میبینم، بعد که فیبو میندازم میبینم آره دقیقا همون چیزی که میخواستم و میدونم ازش میتونید نتیجه بگیرید. فقط نوت برداری، تمرین تا بتونید بهترین نتیجه رو بگیرید. لایک و کامنت فراموش نشه. مرسی که همراه من بودید. اگر سابسکرایب نکردید حتما چنل رو داشته باشید چون آموزش‌های ما ادامه داره. از دوره EST یه قسمت مونده، یه دونه دیگه تکنیک باید بهتون بگم در رابطه با نقطه خروج و تارگت گذاریه و یه جلسه جمع‌بندی، اما آموزش‌های ما تموم نشده و ادامه داره و قراره یه بخشی رو من اضافه کنم به عنوان تمریناتمون، یعنی معاملات شخصی خودم رو براتون ریکورد میکنم میذارم و این تکنیک ها رو دیگه خیلی بهتر متوجه میشید. این چیزی که واقعا اتفاق میفته تو لایو بازار و دارم تریدش میکنم، بالا پایین شدناش و اون چالش هایی که ممکنه به وجود بیاد داخل معامله رو بهتون نشون میدم که بتونید بهتر اینا رو متوجه بشید و تسلط بیشتری داشته باشید. در نتیجه عملکردتون هم خیلی بهتر میشه. فراموش نکنید که تو دوره EST من 16 تا تکنیک بهتون آموزش دادم که این 16 تا تکنیک تجربیات شخصی خودم و چیزایی که خودم استفاده میکنم و دونه به دونه اینا ارزشمنده و شما میتونید ازش استفاده کنید، ببرید داخل استراتژی‌های خودتون، ترکیب کنید و استراتژی قوی تری داشته باشید. این دوره طراحی شده که شما وین ریت بهتر و ریوارد بهتری رو بتونید بگیرید
و در نتیجه کیفیت معاملاتتون میره بالاتر و راحت‌تر میتونید حسابتون رو رشد بدید. هرچند که رشد حساب فقط تکنیکالی نیست، مدیریت سرمایه و روانشناسی هم باش کار داریم که در آینده بهتون میگم باید چی کار کنید. اما بخش تکنیکالیش توی این دوره بود، دوره EST، و نکاتی که بهتون گفتم بی‌نظیره. شک ندارم که اگر مو به مو اجرا کنید میتونی نتیجه خیلی خوب بگیرید. هرچند که ما 100% نداریم، همه نمیتونن نتیجه بگیرن، ولی من خیلی خوشبینم به این دوره که تعداد افراد زیادی بتونن ازش استفاده کنن و نتیجه بگیرن. پس مرسی که همراه من هستید. حمایت فراموش نشه. تا ویدیوی بعدی، بدرود.